امشب در 24 ورود اولین گروه گروگان‌های آزاد شده به اسرائیل در روز اول آتشبس موقت. قطر میگه 13 اسرائیلی، 10 تایلندی و 1 فیلیپینی در میان آزاد شده ها هستند. در مقابل 39 زن و نوجوان فلسطینی هم آزاد شدند. بیانیه آمریکا و 3 کشور اروپایی درباره نقض تعهدات برجامی از سوی ایران. به گفته این کشورها ایران عامدانه در حال مختل کردن توان راستی آزمایی آژانسه. اعلام هویت 2 نفر از افراد بازداشت شده در پرونده سوء قصد به آلخو ویدال کوادراس، سیاستمدار اسپانیایی. پلیس میگه فردی که قاتل اجیر کرده شیعه است. و بیانیه کانون نویسندگان ایران: حکومت با تحمیل حجاب به تشدید ستم بر زنان مجوز داده. همزمان معاون سازمان اطلاعات سپاه گفته دشمن میخواد از حجاب برای براندازی استفاده کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. در اولین روز آتشبس موقت 13 گروگان اسرائیلی آزاد شدند. بر اساس گزارش‌ها 1 کودک 9 ساله و 2 زن 55 و 78 ساله از جمله این افرادند. سخنگوی وزارت خارجه قطر اعلام کرده که علاوه بر 13 گروگان اسرائیلی 10 شهروند تایلندی و 1 شهروند فیلیپینی هم آزاد شدند. نخست وزیر اسرائیل میگه آزاد کردن گروگان‌ها یکی از اهداف جنگ و اسرائیل به گفته او برای رسیدن به تمامی اهداف جنگ مصممه. ما حالا بازگرداندن اولین گروه از گروگان‌ها شامل کودکان، مادرانشان و شماری دیگر از زنان رو به پایان رسوندیم. اما من اینجا پیش شما خانواده‌ها و همه شهروندان اسرائیل تاکید می‌کنم که ما به بازگرداندن تمامی گروه‌ها متعهدیم. این یکی از اهداف جنگ ماست و ما برای رسیدن به تمامی اهداف جنگ مصمم هستیم. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در همین حال مقامات اسرائیلی میگن که 39 زندانی فلسطینی که آزاد شدن حالا در رام الله هستند. بنی گنتس وزیر کابینه جنگ اسرائیل آزادی گروگان‌های دیگر رو یک ضرورت اخلاقی خونده و گفته این کشور تا آزادی همه گروگان‌ها به جنگ در غزه ادامه میده. همزمان بعضی رسانه‌ها مثل وال استریت ژورنال معتقدن آتشبس موقت به حماس زمان میده تا برای مقابله با اسرائیل آماده بشه و همزمان موجی از فشار بین‌المللی برای پایان دادن به جنگ برقرار بشه. منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با مساق امیر زمان زیادی برد تا بالاخره دست کم تعدادی از این گروگان‌ها آزاد بشن. الان فضای عمومی در اسرائیل چطوره؟ فضا آمیخته با شادی بسیار، ولی شادی مهار شده است و اندوه و غم، به خاطر اینکه 13 نفر آزاد شدن ولی هنوز دست کم 170 نفر دیگه در زندان‌های مخوف حماس و جهاد اسلامی و شاید گروه‌های فردی و غیر منظم هستند که آزاد کردن اونها بسیار بسیار دشوارتر از مرحله کنونی خواهد بود. در مرحله کنونی حماس در حالی با آزادی 13 نفر موافقت کرد که به شدت ضربه دیده، به شدت ضعیف شده، به شدت به آب و غذا و دارو و بنزین و امکانات دیگر نیاز داره، به شدت نیاز داره که آرایش جنگی خودش رو عوض بکنه و از این نظر این 4 روز رو قبول کرد، پذیرفت و اسرائیل مسلماً استقبال کرده. اسرائیلی ها جان افراد براشون بسیار بسیار مهمه و حاضرن هر قیمتی رو بپردازن و حماس این واقعیت رو میدونه و ازش بیشترین امتیازات رو گرفت که براش بسیار ضروری بود. حالا میگویند که بابت هر یه دونه دیگری که آزاد بکنن اسرائیل 1 روز توقف، یعنی آتشبس موقت اعلام بکنه. من فکر میکنم اسرائیلی ها کاملا آماده و حاضرن که این توافق رو بپذیرن. به این ترتیب ظاهرا حماس میتونه 24 روز استراحت بکنه، آرایش جنگی خودش رو تجدید بکنه و برای کشتن مقابله و مقاومت در برابر ارتش اسرائیل مستحکمتر بشه. شاید هم از طریق تونل هایی که بین نوار غزه و شبه جزیره سینا وجود داره شاید بتونه اسلحه بیشتری رو بگیره، به ویژه موشک ها رو. تا به حال اینها هزاران موشک رو شلیک کردن. در مقامات نظامی اسرائیل ارزیابی میکنن که دست کم هنوز 15
1000 موشک در اختیار دارن که ممکنه به سوی اسرائیل هدفگیری بکنن. در مجموع این یک وین وین، یک برد از جانب اسرائیل و از جانب حماس و امیدواریم که ادامه پیدا بکنه. ولی در اسرائیل تاکید میکنن که این آتش بس 4 روزه ممکنه مثلا 10 نفر دیگر رو آزاد بکنن و اسرائیل 1 روز دیگر رو آتش بس اعلام بکنه. ولی این موقت، کاملا موقت، جنگ باید ادامه پیدا بکنه. اسرائیل باید به هدفهای تعیین شدهش برسه. 2 هدف، یکی آزادی بقیه گروگانها و هدف دوم از پای درآوردن توان نظامی و حکومتی حماسه. اگر اسرائیل این 2 هدف رو تامین نکنه به قدرت بازدارندگیش آسیب بسیار وارد آمده و ممکن است که حتی حزب الله لبنان رو تحریک بکنه که اون هم دست به تهاجماتی بزنه که ممکن بشه جنگ گسترش پیدا بکنه و فراگیر بشه در سراسر منطقه که امیدوارم چنین امری پیش نیاد. ولی در ابتدا اسرائیل با همین آتشبس موقت هم میدونیم که تا اندازه زیادی مخالفت میکرد. چقدر فکر میکنید حالا که این آتشبس موقت، اگر اسمش رو بشه آتشبس گذاشت، چون در انگلیسی لفظ دیگری ازش استفاده میکنن، میتونه شرایط رو به شکلی بکنه که فشار بین المللی و داخلی بر دولت بیشتر بشه برای یک آتشبس با دوامتر؟ ببینید در حال حاضر اگر اختلافاتی در داخل اسرائیل هست که هست، بر سر این نیست که چرا به آتشبس بیشتری شما تن در ندادید، بلکه به عکس مخالفان میگویند که نباید ما این آتشبس رو میدادیم، نباید این حماس الان در حال احتضار، ما نباید بهش اکسیژن برسونیم. ولی از سوی دیگر موافقان این تبادل که اکثریت جمعیت رو تشکیل میدن میگویند که جان انسانها رو باید نجات داد. اسرائیل در برابر شهروندان خودش و حتی در برابر شهروندان تایلندی و فیلیپینی تعهد اخلاقی داره و باید هر اقدامی رو بکنه. مقامات نظامی اسرائیل میگویند که درسته ما 4 روز شلیک نخواهیم کرد، ولی هیچ مشکلی نداریم که بلافاصله بعد از اون جنگ رو اثر بگیریم. در مورد فشارهای بین المللی که بهش اشاره کردید، بله این فشارها وجود داره، ولی خیلی کمتر از اون چیزی که اسرائیل انتظار داشت، چون در همه جنگ‌های گذشته همیشه اسرائیل وقتی که وارد عملیات پدافندی شده اسرائیل رو زیر فشار گذاشتن، ولی این بار فشار بین المللی بسیار کمتر از دفعات قبل، چون جنایاتی که حماس در داخل اسرائیل انجام داد، مرتکب شد، چنان شنیع بود که بسیاری از کشورهای دنیا معتقدند و ما این را از زبان آلمانی ها به ویژه میشنویم که اسرائیل و ایالات متحده، اسرائیل حق داره از خودش دفاع بکنه. ممنونم از شما منشه امیر، کارشناس مسائل خاورمیانه از اورشلیم. بعضی از رسانه‌ها در آمریکا میگن تبادل زندانی بین اسرائیل و حماس تسکین موقتی برای بایدن تا از فشار همحزبی‌هاش برای دستیابی به صلحی پایدار خارج بشه. وال استریت ژورنال نوشته دستگاه دیپلماسی دولت بایدن 6 هفته وقت برای جوش دادن این توافق صرف کرده و خود بایدن هم بارها با رهبران اسرائیل، قطر و مصر تلفنی گفتگو کرده تا بتونه رضایت اونها رو جلب کنه. وال استریت ژورنال نوشته به انجام رسیدن این توافق در طی تعطیلات روز شکرگزاری در آمریکا برای بایدن خبر خوبیه. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، وال استریت ژورنال گزارش داده اکثر دموکرات‌ها از این توافق استقبال کردن، اما به نظر میاد بخش چپگرای حزب هنوز به دنبال آتشبس دائمیه. درسته، در طول همین چند ساعتی که گذشته است روی رسانه‌های اجتماعی می‌بینیم که بسیاری از دموکرات‌ها از این تبادل زندانی بین دو کشور استقبال کردن، اعتبارش رو به دولت بایدن میدهند در آمریکا و دموکرات‌ها، مخصوصا در 1-2 روز اخیر که صحبت‌ها در مورد
وضعیت محبوبیت جو بایدن در آمریکا هم باز به خاطر نظرسنجی‌های اخیر زیر ذره‌بین آمده است. الان بعضی از دموکرات‌ها دارن از این فرصت استفاده می‌کنن تا از رئیس جمهوری آمریکا حمایت بکنن. واقعیت این است که دستگاه دیپلماسی بایدن 6 ماه است درگیر این شکل دادن این توافق است. وزیر امور خارجش حداقل 3 تور منطقه‌ای رو و بالای 7-8 بار مسافرت به کشورهای دیگر مثل از ژاپن گرفته تا هند برای اینکه بخواهد فشارهای دیپلماتیک به وجود بیارد، توافق دیپلماتیک بالاخره این توافق رو جوش بدهد. بایدن بارها خودش شخصا تلفنی با بنیامین نتانیاهو صحبت کرده، با عبدالفتاح سیسی صحبت کرده، با مقامات قطری صحبت کرده است برای اینکه این توافق به سرانجام برسد و همزمانیش با تعطیلات روز شکرگزاری در آمریکا خبر خوبی است برای آقای بایدن، اما ژورنال میگوید تسکین موقتی خواهد بود، به خاطر اینکه با اینکه الان میبینیم میانه‌روها در حزب دموکرات از اقدامات اسرائیل حمایت میکنن، حالا ممکنه با سر و صدا نباشد، ممکنه زیرکی باشد، مثل آقای چاک شومر که خودش یکی از در واقع عالی رتبه ترین مقام یهودی در تاریخ سیاسی آمریکاست. خیلی ندیدیم در این زمینه اظهار نظر بکنن، اما پشت دولت بایدن، پشت دولت بنیامین نتانیاهو ایستادن. در این حال بخش چپگرای حزب دموکرات، حالا غیر از اون 3 نماینده معروفی که به عنوان جوخه ازشون اسم میبرن، نماینده های دیگری هم داریم از ایالت هایی مثل ایالت میشیگان یا ایالت مینسوتا که بیشتر به نگاهشون این است که یک سری رای دهندگان عرب زبان دارند، یک سری رای دهندگان مسلمان دارند در اون مناطق و به شدت به دنبال آتشبس دائم هستند. انتقاد میکنن از اسرائیل، تظاهرات را میندازند. میبینیم در آمریکا دانشگاه ها، حتی خیلی از دانشگاه ها میبینیم این نمایندگان کنگره میرن و صحبت میکنن و استقبال خوبی هم میشود ازشون. و الان ژورنال میگوید این تبادل زندانی ها فعلا به آقای بایدن یک وقت نفس کشیدن خواهد داد تا بتواند از زیر انتقاد چپگرایان حزب خارج بشود. موقت است، اما اجازه خواهد داد به دولت بایدن که شاید یواش یواش بتونه ایده هایی مثل آتشبس دائم رو از این به بعد اون رو تعقیب بکنه، دستگاه دیپلماسیش رو بفرسته راجع به این داستان. میبینیم کشورهای منطقه هم به نظر میآید که خیلی از حماس دل خوشی ندارند. گزارش مطبوعات آمریکایی میگوید که کشورهای مثل عربستان سعودی، مصر و اردن نمیخواهند که در آینده غزه جایی داشته باشند حماس. و حتی امروز شنیدیم که دولت بعدی فلسطینی، یکی از مقامات مصری گفت باید یک دولت غیر مسلح باشد. به هر جهت گزارش ها فعلا در مطبوعات آمریکا از این تبادل زندانی برای دولت بایدن مثبت بوده است. کردیتش رو، اعتبارش رو به دولت بایدن میدهند و فعلا هم منتظر هستیم تا ببینیم آیا در اون گروه دوم گروگان هایی که آزاد می شود هیچ شهروند امریکایی هم خواهد بود عضوشون. شکننده است فرداد این توافق. فعلا اعداد و ارقامی که اعلام میکنن ممکن است تغییر بکند. من داشتم مقاله میخوندم 3-4 روز پیش نوشته بود تا 30 نفر قرار روز اول آزاد شن، تا لحظات آخر گفتن 25 نفر، الان شده 24 نفر. حماس از این داستان، از این تاکتیک استفاده خواهد کرد برای اینکه از کارت گروگان ها میخواهد استفاده کند تا بازی اسرائیل رو کند کند. آیا موفق خواهد شد؟ مطبوعات آمریکایی میگویند که حماس تنها یک هدف دارد از این تبادل زندانی و آزادی گروگان ها و اون هم بقای خودش است. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. فاینانشال تایمز میگه نگهبانان در مرز اسرائیل با غزه هفته‌ها پیش از حمله حماس گزارش مفصلی رو به مأمور اطلاعاتی ارشد فرماندهی جنوب اسرائیل فرستادن و از حمله حماس هشدار دادن، اما این مأمور اطلاعاتی هشدار نگهبانان مرزی رو درباره حمله به گفته فاینانشال تایمز سناریوی خیالی دونسته و گزارش رو نادیده گرفته. به گفته فاینانشال تایمز گزارش نگهبانی مرزی به مقامات ارشدشون حاوی هشدارهای روشنی بوده، از جمله اینکه حماس در حال آموزش به نیروهاش، منفجر کردن پست‌های مرزی، نفوذ به خاک اسرائیل و تصرف کیبوتس هاست.
بن سبتی سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای سبتی، از همون 7 اکتبر زمزمه‌های این بود که اطلاعاتی وجود داشته، چه از سمت مصری‌ها، چه حالا اینطوری که این گزارش میگه از سمت ماموران مرزی، که شاید آنطوری که باید و شاید مقامات بالاتر بهش توجه نکردن. سلام به شما و بینندگان. بله، از همون روزهای اول همونجور که گفتین این صداها وجود داشت و من میخوام در این مورد نه از زاویه سخنگویی دولت حرف بزنم، بلکه از زاویه محقق بودنم حرف بزنم، چون اینجوری بیشتر میشه یکم بحث رو تعمیق کرد. ببینید، یک توضیح کوچیکی در مورد بنیه و طرز ساخت این واحدهای اطلاعات اسرائیل. اینها وقتی که این اطلاعات به دستشون میرسه، اونها میشینن و میسنجن این اطلاعات رو و بهشون میشه گفت یک جور نمره میدن. مثلا از 10 یک اطلاعاتی میاد و مثلا نمره 2 میگیره، یک اطلاعاتی 7 میگیره، یک اطلاعاتی که واقعا حیاتی باشه مثلا 8-9 میگیره. و به نظر میاد که این اطلاعاتی که اومده در طول اون چند ماهی که قبل از این موضوع بود، نمره کمی بهش دادن، اشتباهی کردن که در ارزیابی اون اطلاعات درست نبوده. یک چیزی که واقعا در این مورد حمله‌ای که شد میشه گفت باور نکردنی بود برای اسرائیل کلاً و همینطور افسرهای اطلاعاتی، این بود که حماس و اوضاع نوار غزه داره رو به بهبود میره، اوضاع اقتصادیش، اوضاع اجتماعیش، مردم به کار میرن، به مثلا تفریحات میرن. ما ساحل غزه رو دیدیم که چقدر اونجا مثلا جالب و شلوغ بوده و الان تبدیل شده به خرابه‌ای و همه اینها باعث شده بود که مثلا یک باور نداشتن نسبت به یک همچین چیزی پیش بیاد. میشه این موضوع رو تشبیه کرد مثلا به موضوع قتل اسحاق رابین. هیچ وقت کسی به نظرش نمی اومد که یک همچین اتفاقی، اونم از دست یک یهودی، به وجود میاد. پس وقتی که واقعا همه یک جور رضایت دارن، یک جور قبول میکنن که مثلا این مقدار از اطلاعات اهمیتشون کمتره و یک مقدار اطلاعات دیگه، مخصوصا در مورد حزب الله، توجه اسرائیل بیشتر معطوف به حزب الله بود، اونجا آرایشش بسیار بالا بود، همینطور در کرانه باختری، ولی در غزه یک مسئله مقبولی برای همه به وجود اومده بود که همچین چیزی پیش نخواهد اومد و به خاطر همین هم این شوک و این مثل میگن اون توپ برفی که به وجود اومد و همینطور بزرگتر و بزرگتر شد و در واقع تبدیل به یک فاجعه شد. ممنونم از شما. بن سبتی سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل آویو با ما. آمریکا به همراه آلمان، فرانسه و بریتانیا در یک بیانیه مشترک درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی گفتند این غیر قابل قبوله که ایران در برابر انتقادات کشورهای عضو آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اقدام به پس گرفتن مجوز بازرسان همون کشورها بکنه و دست به اقدام تلافی جویانه بزنه. در متن این بیانیه آمده که تهران نه تنها با لغو مجوز بازرسان در حال وقت کشیه، بلکه عامدانه در حال مختل کردن توان راستی آزمایی آژانس هم هست. جمهوری اسلامی هم در واکنش به گزارش آژانس بین‌المللی گفته ترقوزآباد یک مکان صنعتیه و چند ذره اورانیوم شاید در هر مکان دیگری هم یافت بشه. جزئیات بیشتر از همکارم احمد صمدی در وین. در خلال بررسی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، 3 کشور اروپایی عضو برجام یعنی آلمان، بریتانیا و فرانسه به همراه ایالات متحده بیانیه‌ای را صادر کردند که در این بیانیه نسبت به اقدامات جمهوری اسلامی در فعالیت‌های هسته‌ایش به شدت انتقاد شده و خواسته‌هایی را هم مطرح کردند. یکی از نکات مهمی که در این بیانیه وجود داره این هستش که مجموع ذخایر اورانیوم جمهوری اسلامی الان 22 برابر میزان تعیین شده در برجام هست و همچنین استفاده از سانتریفیوژهای پیشرفته میتونه در واقع این قابلیت رو به جمهوری اسلامی بده که اورانیوم رو با غنای بسیار بالاتر که در تولید ساخت سلاح هسته‌ای کاربرد داره به دست بیاره. همچنین از جمهوری اسلامی به خاطر اینکه پاسخ سوالات آژانس رو نمیده و همکاری نمیکنه برای حل و فصل مسائل پادمانی هم انتقاد شده و خواسته شده که حتما با بازرسان آژانس همکاری بشه و پاسخ سوالات آژانس در خصوص مکان‌های هسته‌ای اعلام نشده ارائه بکنه و در نهایت هم از جمهوری اسلامی خواسته شده که اورانیوم غنی شده خودش رو در سطح 3.67% انجام بده که
پیش از این جزء تعهدات ایران در برجام بوده. اما ما شاهد این بودیم که جمهوری اسلامی هم به گزارش آقای رافائل گروسی پاسخی رو ارائه کرد که یکی از مهمترین نکات اون همین مسئله ترقوزآباد و سایت ورامین بود که حالا مقامات جمهوری اسلامی منکر همه چیز هستند و منکر این هستند که گزارش آژانس سندیت داره. این در حالی هستش که پیش از این بارها از مقامات آژانس و بازرسان به تهران دعوت کردند تا در این خصوص پاسخهای خودشون رو به آژانس ارائه بدن، اما حالا این اتفاق نمیفته و مقامات جمهوری اسلامی تاکید میکنن که آنچه که آژانس داره مطرح میکنه ادعایی هستش که از طرف اسرائیل مطرح شده و بنابراین سندیت نداره و پاسخی هم برای اون ندارن. شاید یک نکته بعدی هم که باید بهش اشاره بکنه در خصوص نامه مقامات جمهوری اسلامی به آژانس این هستش که در این نامه اشاره میکنن که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارش خودش مسائل پادمانی و مسائلی که مربوط به برجام میشه رو مخلوط میکنه و نباید این اتفاق بیفته، از جمله در خصوص اینکه مسائل مربوط به تولید سانتریفیوژها و همچنین لوله‌های روتورها و بیلوس‌ها مربوط به برجام هست و هیچ ارتباطی به مسائل پادمانی نداره، ولی این در حالی هستش که مسائل مربوط به سانتریفیوژها و همچنین روتورها جزء تعهدات مقامات جمهوری اسلامی هستش که در پروتکل الحاقی اومده و پروتکل الحاقی هم بخشی از NPT هست که در واقع به مسائل مربوط به پادمان ها میشه. و حالا اگه جمهوری اسلامی پروتکل الحاقی رو اجرا نمی‌کنه، دلیلی بر این نمیشه که این موضوعات رو اعلام بکنه که بر اساس برجام هست و در واقع باید گفت با توجه به اینکه گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یک گزارش فنی هستش، این انتظار میرفت که مقامات جمهوری اسلامی پاسخ‌های فنی ارائه بدن که اما به نظر میاد که این اتفاق نیفتاده و گزارشی رو که در آن مخلوطی از ادعاهای سیاسی کاری هست رو به شورای حکام ارائه کرده. احمد صمدی بود خبرنگار ما در وین. بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم از وین به ما پیوسته. آقای بیات، به نظرتون آیا جمهوری اسلامی داره تمام درهای مذاکرات و تعامل با آژانس رو میبنده؟ فکر نمی‌کنم. به نظر من جمهوری اسلامی دو ریله پیش میره. از مدتی مثلا بگیم حدود 2 سال پیش شروع کرده این دو ریلی به این ترتیب یک طرف برنامه هسته‌ایش رو به شدت و حدت گسترش میده، غنی‌سازیش رو ببینه به عنوان یک وسیله تهدید که بگوید بله ما میتوانیم اگه بخواهیم بمب بسازیم. گفتنم بعضی از مثلا آقای فرازی هم یا پاره دیگه از آدمای برجسته‌شون گفتن که ما اگه بخوایم میتوانیم بسازیم. در واقع رژیم جمهوری اسلامی از یک طرف برنامه هسته‌ایش به عنوان وسیله تهدید استفاده میکنه، از طرف دیگه علاقه داره مخصوصا بعد از اینکه مشروعیت جهانیشو به شدت از دست داد در اثر جنبش زن زندگی آزادی، کوششش این است به هر ترتیبی شده وارد تعامل و گفتگو با غرب بشه. از این نقطه نظر من بیشتر به عنوان یک وسیله فشار میبینمش تا اینکه به کلی بخواد قطع بکنه. منتها همیشه باید توجه داشته جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ایش رو شروع کرده با هدف اینکه بمب بسازه. به نظر من اینجا جای تردید نیست. احتمالاً این هدف هم هرگز رها نمیکنه. از این نقطه نظر این دو ریلی رفتنش هم در عین حال باعث میشه که برنامه غنی‌سازیشو بیشتر و بیشتر پیشرفت بده. همینجوری که خب شنیدید الان میزان اورانیوم 60% غنی شده است در حدیه که میتونه در ظرف چند هفته یکی 2-3 هفته برسونش به 90%، یعنی در واقع بتواند مواد لازم برای 2 تا بمب را داشته باشد. خب این روشی که در پیش گرفته به نظر من هدفش دقیق معلوم نیست. من فکر میکنم علاقه داره اگه بتواند امتیازاتی از طریق تهدید هسته‌ای از غرب بگیرد آن روش را ادامه خواهد داد، ولی در این حال دنبال فرصتی هم هست که اگه ممکن بشه حتی بمب را بسازد. شاید اینجا اشاره به یک صحبت اخیر آقای گروسی در امریکا اشاره مهمه و اونجا برای اولین بار
یک مسئول برجسته یا آژانس در مورد این اخطار داد که جمهوری اسلامی ممکن است مسیر کره شمالی را در پیش بگیرد. خب این یک خیلی صحبت هشدار دهنده ایه، یعنی که آقای گروسی یه مطمئن نیست واقعا آن اندازه کنترل داشته باشند روی برنامه جمهوری اسلامی که نتواند آن مسیر را طی بکند. معنیش این نیست که حتما، اما در هر حال مراقب این موضوع هست. خب اگر بخوام جمع ببندم، گزارش آخری آژانس در واقع لحن اصلیش بسیار نگران کننده است، یعنی اظهار نگرانی میکنه از مسیری که ایران در پیش گرفته، گاهی در بکار بردن پاره اصطلاحات آنجایی که مربوط به عدم دادن ویزا به بازرسان متخصص آژانسه، اونجا واقعا لحن بسیار تندی در پیش گرفته که معمولا متداول نیست. ممنونم. در حال آژانس راضی نیست از وضعیتی که جمهوری اسلامی در پیش گرفته، عدم همکاریش در اینجا و آنجا و آنجا، و به این ترتیبه که می‌بینیم وضع چنین است که الان هست. معنی این نیست که همه درها بسته میشوند برای یا جمهوری اسلامی بخواد واقعا همه درهای تعامل با آژانس را ببندد. ممنونم از شما. بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین. هویت 2 نفر از افرادی که پلیس اسپانیا هفته پیش در ارتباط با سوء قصد 3 هفته پیش به جان آلخو ویدال کوادراس، سیاستمدار راستگرای افراطی این کشور، بازداشت کرد علنی شده. به گزارش روزنامه سان در بریتانیا، ناریا گومز، شهروند اسپانیایی، با استخدام یک آدمکش برای ترور آلخو ویدال کوادراس در مادرید متهمه. سان میگه آقای گومز پیشتر به مذهب شیعه گرویده بود و بر اساس گزارش پلیس اسپانیا او به همراه قاتل اجیر شده شب قبل از حمله در هتلی در مادرید بودند. همکارم بردی افشین از لندن با ماست. بردی، از ماجرای سوء قصد به جان این سیاستمدار اسپانیایی چه میدونیم؟ هرچی بیشتر میدونیم باعث نمیشه که این ابهامات کمتر بشه. واقعیتش اینه که میدونیم که 15 روز پیش این سیاستمدار کهنه‌کار 78 ساله تو وسط مادرید در منطقه عیانشین سالامانکا مورد سوء قصد قرار گرفته. ضارب فراریه که تصور میشه که یک شهروند فرانسوی تونسی تبار باشه، به ظن تحریضی برای قتل‌های دیگه و همینطور یک قتل در پاریس او تحت تعقیبه. اما هویت 2 نفر از 3 نفر دستگیر شده، همونجوری که خودت گفتی معرفی شده. نفر سوم هم که گفته میشه یک آلبانیایی تبار، یک کارگر ساختمانی، او هم در کنار دستگیر شدگانه. اما این که ساشا بروکس، دوست دختر اون فرد اسپانیایی که نارایا گومز که بهش اشاره کردی، چقدر از ماجرا مطلع بوده کسی خبر نداره، و یا حتی این که چقدر آگاهانه هم دستی کرده اون کارگر آلبانیایی کسی خبر نداره. اما خیلی تصور میکنن اون کسی که مغز متفکر طراحی بوده نارایا گومز، همون جوان مسلمان شده اسپانیایی، یک جوان 22 ساله که به شیعه گرویده و گفته میشه که تحت تأثیر عقاید روحانیون شیعه ایرانی هم بوده و گفته میشه که همونجوری که خود اشاره کردی او طرح و برنامه رو ریخته، کمک کرده که ضارب به محل بیاد و اتفاقا محل رو هم برای روزها تحت نظر داشته و همه دست به دست هم داده که بگن که اون مغز متفکره. اما اینکه چه رابطی با ضارب داشته هنوز پنهانه و اینکه چه انگیزه‌ای داشته هنوز پنهانه، ولی خب خیلی سوء ظن دارن که اون متأثر و یا اینکه به دستور مقامات جمهوری اسلامی این کارو کرد. به جز اینکه شیعه شده و علاقه داشته به اون نوباورها، یا مدارک دیگری وجود داره که ارتباط جمهوری اسلامی رو روشن‌تر بکنه با پرونده؟ خود آقای ویدال کوادراس از این میگه که او مورد تهدید قرار گرفته بوده از سوی مقامات جمهوری اسلامی و او شک نداشته که این تحت تأثیر در واقع فرمان مقامات جمهوری اسلامی این اتفاق افتاده باشه. بر همین که ما شاهدیم که پلیس ضد تروریسم اسپانیا هم وارد کار شده و طی این 15 روز تحقیقاتی رو انجام داده، ولی اونها هنوز رسما اعلام نکردند. اما واقعیتش اینه که
سیاستمدار مورد حمله قرار گرفته شده، کسی که روز گذشته با وجود مسئولیت از این گفته که با همکاریش با سازمان مجاهدین خلق طی 4 دهه کار سیاسی او جز افتخاراتشه و به خاطر همین همکاری هم هست فردی که پیشتر یکی از اعضای پارلمان اتحادیه اروپا بوده در فهرست تحریمی‌های جمهوری اسلامی قرار گرفته و او رو به عنوان کسانی جمهوری اسلامی معرفی کردن که دست دارن در اینکه در امنیت ملی ایران در واقع او رو از بین میبرن و همکاری میکنن با گروه‌های ضد تروریستی. او بنیانگذار حزب راست افراطی باکس که خیلی از افراد بلندپایه اون از مجاهدین خلق طبق گفته روزنامه الپایس 4 سال پیش مورد حمایت مالی قرار گرفتن و همه اینها این شایعه رو به وجود میاره که جمهوری اسلامی میتونه دست داشته باشه در این سوء قصد. ممنونم از تو بردی افشین، همکارم از لندن با ما. معاون سازمان اطلاعات سپاه پاسداران میگه دشمنان جمهوری اسلامی میخوان از موضوع حجاب اجباری به عنوان موتور محرک برای براندازی جمهوری اسلامی استفاده کنند. مهدی سیاری که در همایش نقش بسیج در امنیت و پیشگیری از فتنه ها صحبت میکرد، گفته دشمنان جمهوری اسلامی میخوان حجاب رو مرکز ثقل همه اعتراضها قرار بدن. همزمان واکنش‌ها به حضور افرادی به نام حجاببان در مترو تهران ادامه داره. احمد صادقی عضو شورای شهر تهران گفته این شورا از هر طرحی که از هنجار شکنی جلوگیری کنه حمایت میکنه، اما معین الدین سعیدی نماینده مجلس گفته کشور به اندازه کافی برای این نوع رفتارها هزینه داده و گفته این روش‌ها بی‌نتیجه‌اند. ببینید ما مجوز خاصی برای این کار ندادیم. این در واقع تحت عنوان امر معروف و نهی از منکر ظاهرا گروه‌های مردمی اقدام میکنن و کارشون در چارچوب امر معروف و نهی از منکر. طبیعتا همه مردم برای امر معروف و نهی از منکر وظیفه دارن. البته اینو باید با الفاظ خوب، با ادبیات خیلی خوب و با رعایت اینکه صرفاً تذکر لسانی باشه انجام بشه. محسن سازگارا تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. شواهد رو هم که در شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم به نظر میاد که بازی رو از دست دادن، بازی کنترل حجاب رو. بله، من روی مشاهدات افراد در ایران هم حساب میکنم و بررسی‌های درون خود حکومت. واقعیتی نیست که نافرمانی مدنی گسترده زنان و دختران شجاع ایران یک بار دیگه نشون داد کارآمدی اصل عدد در مقاومت مدنی رو. یعنی وقتی تعداد از یه حدی بیشتر میشه هیچ حکومتی هیچ کاری نمیتونه بکنه و به طور متوسط بسته به نقاط مختلف شهر و کشور و غیره برآورد نشون میده، برآوردهای خود حکومت رو میگم، عددی بین 60 تا 81% از زنان و دختران یا اصلا روسری رو سر نمیزن یا حداکثر یه چیزی مثلا به قول خود رژیم شل حجابن، یه چیزی دور گردنشون اگه خیلی گیر بدن مثلا یه پنجم سرشون بپوشونن ردشن برن. البته حالا اونایی که توی اداره ناچارن برن از جایی که دست حکومت خب فشار بهشون میاره. مرادم این است که حجاب که در واقع مثل قدرتش حکومت تو اون باز تولید میکنه، حکومت‌های توتالیتر اینطوری و اعمال قدرت میکرد، دیوارش فرو ریخته و چون گسترده است حکومت ناچاره که مثلا متروی تئاتر شهر رو بچسبه، تونل وحشت درست کنه، اونجا بره بیاد، بلکه این مدل بقیه رو بترسونه چون اصلا نیرو نداره بخواد همه مثلا این شهری مثل تهران رو کنترل کنه، یا امیدواره که با ایجاد ترس در یه نقطه یا تو دانشگاه مثلا بریزه تو یک کلاس که بعد خب دانشجو اعتصاب کردن بلکه جا بزنن. ولی خب تا اینجای کار ما میبینیم که نه یک هیچ بلکه شاید 10-0 به نفع زنان و دختران مبارز و شجاع ایران. از این منظر که میگن موتور محرک اپوزیسیون هست برای سرنگونی، شاید خیلی هم بیراه نگن چون بالاخره هویت جمهوری اسلامی تا اندازه زیادی به این حجاب اجباری گره خورده. بله، خب ببینید مردم دلایل مختلفی دارن برای مخالفت با این حکومت. اونچه که این آقای معاون
اطلاعات سپاه حالا یه مشتاخان هم کرده برای بسیجایی که تو مشهد گیر آورده راجع به جنگ غزه و غیره اینا که واقعیت بیرونی نیست. از اوناش در رفته راجع به حجاب هم اون چیزی که میگه خودشم به نوع اعتراف داره، این رژیم مشروعیتش به معنی حقانیت حکومت کردن، ایدئولوژیش، تئوریش و مقبولیتشو به عنوان این که بتونه مشکل مردم رو حل کنه، نونا و مردم برسه، از دست داده، در هر دو بود شکست خورده و مردم دلایل زیادی دارن برای اینکه باهاش مخالف باشن، در حوزه اقتصادی، در حوزه اجتماعی، در حوزه محیط زیست، در هر حوزه دست بذاری نارضایتی است. و زنان ایران یکی از بخش‌های نیم از جمعیت کشورن که با این تحمیل پوشش و این کار داشتن به زندگی مردم مخالفن، مخالفتشون هم ابراز کردن، موفق هم شدن. آنچنان که مثلا یه مورد مشابهش به نظر من تلویزیون ماهواره است. حکومت یه موقعی تا با هلیکوپتر نیرو پیاده میکرد، آنتن ماهواره جمع میکرد، بعد که تعداد از یه حدی بیشتر شد خودشون اعتراف کردن زورشون دیگه نمیرسه، 60 میلیون ایرانی تلویزیون ماهواره‌ای نگاه میکنن، رهاش کردن، رفتن خودشون تلویزیون ماهواره‌ای راه انداختن تو جاهای دیگه که بلکه مردم برن اونها رو نگاه کنن. بنابراین مسئله حجاب هم در واقع نه اینکه بگیم تنها چیزی است که مردم مخالفن، ولی یکی از اون ستونهای مهمی است که در عرصه اجتماعی و فرهنگی مردم خط میکشن و جالبه آقای فرزاد موارد زیادی دیده میشه، مثلا به خصوص نواحی مذهبی نشینه، مثلا جای مثل تهران خانم مادری مثلا چادری سنته، دخترش بی‌حجابه، با هم دارن راه میرن، هیچ مخالفتی نداره و باز برآوردهای حکومت نشون میده که به سختی زیر حتی 1% حتی از درون طرفدار حکومت موافق تحمیل حجاب هستن. شما نگاه کنید همین حجاببان و این چیزا کردن مثل بچه یتیم هیچ کی گردن نمیگیره، وزارت کشور میگه به ما ربط نداره، شهرداری میگه به ما ربط نداره، خودجوشه، حالا خودشون وقت میگن ما با همکاری وزارت دادگستری و نمیدونم نیرو انتظامی اینا اومدیم و آموزش دیدیم، یعنی میدونن که مقبولیت نداره و مردم مخالفن. بنابراین یه کاری هم که دارن میکنن گذاشتنش کناری، هیچکی خودشو نزدیک نمیکنه و خود این حجاببانان به بهانه ماسک زدن صورتشون رو قایم میکنن برای اینکه وقتی لو برن مردم وقت بهشون بد و بیراه میگن. ممنونم از شما محسن سازگار، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو. ممنون از دعوت. کانون نویسندگان ایران میگه زن ستیزی نظاممند در جمهوری اسلامی به ابعاد فاجعه آمیز تازه‌ای رسیده. این کانون در بیانیه‌ای در آستانه روز جهانی مبارزه با خشونت علیه زنان تحمیل حجاب اجباری بر زنان توسط حکومت ایران رو گام اول نظام برای سرکوب زنان خونده. در این بیانیه آمده که جمهوری اسلامی حجاب اجباری رو مجوزی برای تشدید ستم بر زنان قرار داده. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار از تورنتو، با ماساق برزگر، بعد از بالای 1 سال اعتراضات سراسری در ایران به نظر میاد که همچنان این موضوع حجاب یکی از نقاط مهم هست، هم برای حکومت با توجه به همین گزارش قبلی که داشتیم، هم برای مخالفان و نهادهای حقوق بشری. با سلام به شما. بله کاملا همینطور هست و همینطور که در بیانیه کانون نویسندگان ایران هم بهش اشاره شده و در واقع علت صدور این بیانیه هم روز جهانی مبارزه با خشونت علیه زنان است و تحمیل حجاب اجباری تنها یکی از جلوه‌های این خشونتی است که به صورت سازمان یافته علیه شهروندان ایرانی و به ویژه زنان ایرانی داره اعمال میشه. در 4 دهه گذشته در بیانیه کانون به درستی به گستردگی تاریخی و جغرافیایی خشونت علیه زنان اشاره شده، اما به این نکته تاکید شده که در جمهوری اسلامی ابعاد واقعا فاجعه آمیز هستش. یعنی شما در قرن 21 تصور نمیتونید بکنید که در جای دیگری یک دختر نوجوان یا یک زن جوان فقط به خاطر اینکه حجاب اجباری رو نفی کرده، رد نکرده، یا حتی در واقع به نوعی فقط اون گونه که اون مأمور، اون حجاببان یا مأمور گشت انتظار داشته لباس نپوشیده، جان خودش رو از دست بده، مثلا مهسا امینی یا آرمیتا
درآمد. بنابراین ابعاد فاجعه آمیز اینجوری در واقع شکل میگیره که حتی به قیمت جان زنان ایرانی تمام میشه. به مسائل مختلفی اشاره شده، مثل مسمومیت‌های درون مدارس، مثل دیوان انگاری، یعنی دیوان معرفی کردن یا دارای مشکلات روانی معرفی کردن زنانی که علیه حجاب اجباری اعتراض میکنن و یا خواستار احقاق سایر حقوقشون هستن. توجه داشته باشیم همونطور که در اول انقلاب هم زنان، یعنی بخشی از زنان ایران اعتراض کردند به مسئله تحمیل حجاب اجباری، اما در اون شرایط متاسفانه اون صدا شنیده نشد. این اولین گام نه فقط برای سرکوب حقوق زنان بود، بلکه اولین گام می بود که جمهوری اسلامی در سطح عمومی، در سطح خیابان‌ها اعمال کرد برای اینکه بتونه در واقع اون موازین خودش و همون پایه‌های سرکوب و اختناق رو به این شکل استوار بکنه. بیانیه کانون از این جهت مهم هستش که به هر حال به این موضوعات ارجاع میده و اینها رو برجسته میکنه. حالا نمیگم در مورد کل نظام، ولی در مورد این موضوع اعمال حجاب اجباری آب از سر گذشته، دست و پا دارن میزنن. اینطور نیست؟ به مهمان قبلی من گفتم تصاویری که در شبکه‌های اجتماعی از این خیابانگردی هایی که در یوتیوب منتشر میشه در ایران، یعنی بعضیشون واقعا یعنی به قصد اینکه نشون بدن ببینید چقدر حجاب در ایران ضعیف شده نیست. همینطوری یه نفر داره در مثلا تجریش پیاده روی میکنه و تصویرش رو منتشر میکنه، ولی آدم نمیتونه به خصوص ما که طولانی مدت در ایران نبودیم توجه نکنه که چقدر تعداد زنانی که حجاب بر سر ندارن زیاد شده. بله کاملا درسته. ببینید هم به هر حال در شنیده ها، در تماس هایی که داریم میبینیم، هم در فیلم هایی که شما اشاره کردید از خیابانگردی هایی که واقعا خب باعث میشه که یک شناخت بی‌واسطه ای از وضعیت کنونی داشته باشیم. این امر به خوبی محسوس است، نه فقط در تهران، شما در شهرهای مذهبی مثل مشهد هم این رو به خوبی میبینید، یا حتی در قم، و در واقع مسئله کاملا فراگیر هست، محدود فقط به شهرهای بزرگ نیست، به یک امر فراگیری بدل شده، برای اینکه اساسا اون باور وجود نداره. ببینید یک انقلاب فکری فرهنگی در جامعه ایران رخ داده که به هر حال بعد از خیزش انقلابی زن زندگی آزادی از اون صحبت شد. نوعی رنسانس فرهنگی رو ما شاهد هستیم که فاصله گیری عمیق هست با بسیاری از سنت هایی که باید پیش از این مورد نقد قرار می گرفتن، یعنی با حرکتی که با انقلاب مشروطیت شروع شده بود ولی با انقلاب 57 متاسفانه به کجراه رفت و در واقع بازگشت دوباره سنت هایی رو ما شاهد بودیم که کمکی به سرنوشت، به پیشبرد آبادانی و آزادی در کشور نمی‌کردن. بنابراین این یکی از نمودهای این انقلاب فکری و فرهنگی که البته حتما باید بازتاب سیاسی هم پیدا بکنه، یعنی در ساختار حکومت هم این دیده بشه، همین وضعیتی است که شهروندان حقوق شهروندی خودشون از جمله حق پوشش رو سعی می‌کنند که در واقع اجرا بکنن در سطح عمومی. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار از تورنتو کانادا. دیشب در شهر دوبلین در ایرلند یک شورش شبانه به زخمی شدن تعدادی پلیس و دستگیری 34 نفر منجر شد. نقطه شروع این شورش شبانه درگیری بین چند نفر و چاقو خوردن 5 شهروند از جمله 3 کودک بوده. بنا به گزارش‌ها معترضان که بخشی از اونها اعضای یک گروه راست افراطی بودند، در اعتراض اقدام به آتش زدن 11 خودروی پلیس و غارت کردن 13 مغازه کردند و در نهایت پلیس تمام واحدهای خودش رو برای کنترل شهر فراخوند. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل در لندن، با مساق شمس دست کم یک مدت قابل توجهی هستش که ایرلند، کل جزیره، چه جمهوری ایرلند چه بخش ایرلند شمالی، در آرامش بودند مثل بسیاری از کشورهای دیگر اروپایی. آیا این نشانه ای از این هستش که تنش‌ها داره در این منطقه بیشتر میشه؟ درود بر شما آقای فرزاد. البته ایرلند با اینکه در آرامش به سر می‌برده، اما تظاهرات ضد مهاجرت در سالهای اخیر کمی افزایش پیدا کرده. پلیس در گزارشی که منتشر کرده بود ابراز نگرانی کرده از افزایش تعداد در واقع راهپیمایی‌ها و تظاهرات اعتراضی درباره مهاجرت. اما نکته‌ای که وجود داره درباره شرایط به خصوص کشور ایرلند این هستش که درصد مهاجرپذیری ایرلند بسیار پایین هست و البته خب باید تفاوت قائل شد بین مسئله مهاجران و مسئله پناهجویان.
اما میشه گفتش که در واقع کمتر از 17% کل جمعیت مهاجران در نسل‌های مختلف هستن که الان در ایرلند زندگی میکنن که در خود ایرلند به دنیا نیومدن و اکثریت بالای اونها برای مثال لهستانی‌ها هستن و بعد از اونها شهروندان انگلیسی هستند. بنابراین این مسئله در واقع ریشه های دیگه ای داره که خب باید بهش پرداخته بشه که در واقع چگونه این گروه ها به راحتی میتونن تحریک بشن در چنین شرایطی و چنین حملاتی رو انجام بدن. به گمان شما بر اساس شواهدی که می‌بینید این گروه‌های راست افراطی مخالفتشون با هر نوع مهاجرت از جمله لهستانی‌ها که اشاره کردید که اتفاقاً کم و بیش هم مذهب هم هستن با ایرلندی‌ها، هر دو کاتولیک هستن، یا بیشتر اشارهشون به مهاجرانی است که از کشورهای عمدتاً مسلمان میان؟ من فکر می‌کنم که شرایط اروپا به طور کلی به چندین دلیل شرایط بحرانی شده از نظر مسئله مهاجران. اول از همه یک تفاوتی باید قائل شد که متأسفانه من می‌بینم در بسیاری از صحبت‌های ناظران و کارشناسان دقت نمیشه بهش، بین نژاد پرستی و مسئله بیگانه ستیزی. آنچه که ما در شرایط فعلی در اروپا می‌بینیم بیشتر بیگانه ستیزی هست، یعنی نگرانی از تغییر برای مثال بافت فرهنگی، بافت سیاسی و اجتماعی کشورها، نگرانی از شرایط در واقع کم شدن فرصت‌های اقتصادی و اینها واقعا بحران‌هایی هستش که مورد توجه بخشی از جامعه است. اما این رو هم باید در نظر گرفت که یک فرهنگ و یک ارزش بنیادین در اروپا وجود داره و اون همزیستی و تنوع و مدارای با دیگران هست و این همیشه بوده. اما در کنار اینها نگرانی اصلی به اعتقاد من در واقع از یک نوع تضاد فرهنگی است که بیشتر از تغییر بافت مذهبی میاد و تغییر بافت سیاسی. برای مثال حضور مسلمانان و جوامع مسلمان در کشورهای اروپایی ایجاد نگرانی کرده در کشورها، به خصوص بعد از مسائل اخیر، بعد از راهپیمایی‌هایی که اخیراً شده. این احساس رو به اروپایی‌ها داده که انگار ارزش‌هایی که برای اروپا ارزشمند و محترم هست از نظر اونها رعایت نمیشه، از نظر این کامیونیتی ها، و این نگران کننده است. در کنار این مسئله باید اینو در نظر گرفت که این نوع رفتارها بیشتر برآمده از شرایطی است که دولت‌ها ایجاد کردن در واقع سیاست‌های مهاجرتی خودشون، نه کامیونیتی ها و جوامع برای مثال مسلمان یا کشورهایی که یا مهاجرانی که از خاورمیانه اومدن، به این معنا که برای مثال اجازه میدن که مساجد و مؤسسات فرهنگی کشورهایی مثل قطر، مثل ایران به راحتی مهاجرانی مسلمانی که مثلا از کشورهای دیگه میان رادیکالیزه بکنن، اونها رو نسبت به فرهنگ قبل بدبین بکنن، اونها رو جدا و تنها بکنن. سیاست‌های اقتصادی دولت‌های اروپایی حل میده این مهاجرا رو به سمت حاشیه شهر در یک گتوهایی که اینا اصلا ارتباط نداشته باشن با سایر جامعه و قوانین سفت و سخت قائل نمیشه برای اینکه تهدیدی علیه دموکراسی، علیه ارزش‌های بنیادین اون کشورها اگر وجود داشت باهاش برخورد بشه و اینها بسیار نگران کننده است و باید بهش پرداخته بشه. ممنونم از شما. امید شمس حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن. نتایج بعضی نظرسنجی‌ها نشون میده نیکی هیلی از ران دسنتس برای تبدیل شدن به جایگزین جدی برای دونالد ترامپ در حزب جمهوری‌خواه پیشی گرفته. صعود فرماندار سابق کارولینای جنوبی در نظرسنجی‌ها و عملکرد قوی مناظره‌ها باعث جذب حامیان مالی به کارزار انتخاباتی او شده. اقتصاد، مهاجرت و سیاست خارجی از موضوعات مورد تمرکز خانم هیلی اند که توجه‌ها رو به خودش جلب کرده. There would be no Hamas without Iran. بدون ایران حماس وجود نداره. بدون ایران حزب الله و حوثی‌ها وجود ندارن. بدون ایران شبه نظامیان ایرانی در سوریه و عراق نمیتونستن مردان و زنان نظامی ما رو هدف قرار بدن. اما کی ایران رو تامین میکنه؟ چین از ایران نفت میخره و روسیه پهپاد و موشک. بین اونها یه اتحاد وجود داره. ما نمیتونیم به اسرائیل بگیم چی کار کنه، اما میتونیم به خاطر از بین بردن حماس ازش حمایت کنیم. هیچ رئیس جمهور جمهوری خواه یا دموکراتی نمیتونه سقط جنین رو ممنوع اعلام بکنه. پس بیایید به یه توافق برسیم. روی عدم ممنوعیت سقط جنین در اواخر دوره توافق کنیم. بیایید مطمئن بشیم که پیشگیری از بارداری رو در دسترس قرار میدیم. بیایید مطمئن بشیم که هیچ قانون ایالتی یه زن رو به خاطر سقط جنین به زندان نمیندازه. بیایید تا اونجا که میتونیم از مادران حمایت کنیم. ما دیگه نباید به خاطر این موضوع آمریکا رو تقسیم کنیم.
شایان سمی، کارشناس امنیت ملی اینجا به ما پیوسته. شانسی داره به نظرتون؟ با درود به شما مردم عزیز ایران، بسیار. برای اینکه ببینید خانم هیلی اگر ما بخوایم این رقابت رو به یک اتوبان چند لینه ترسیم بکنیم و هدف هم رسیدن به نمایندگی حزب باشه، آقای ترامپ یکی از این خطوط رو در حال حاضر داره توش حرکت میکنه، بقیه همه میخوان وارد این خط بشن. خانم هیلی کاری که داره میکنه اینه که میخواد با حفظ مقام خودش و با حفظ موقعیت خودش مردمی که در خط آقای ترامپ هستن رو به سمت خودش بیاره. اون هم چگونه؟ به ترامپ اهانتی نمیکنه، به ترامپ توهینی نمیکنه، ولی فقط اعلام میکنه که آقای ترامپ زمانش گذشته و آقای ترامپ شانسی نداره. نظرخواهی‌های بزرگی هم بوده NBC نیوز و CNN انجام دادن که نشون میده خانم هیلی اگر نماینده حزب جمهوری خواه باشه، آقای بایدن هیچ گونه شانسی برای بردن نداره. ولی مرحله نسبتا راحت‌تر به گمانم، نه؟ چون از هم راند سنتز هم از آقای ترامپ بالاخره مرکزتره، یعنی میانه روتر هست. و یک چیز عمده دیگری هم که داره، عملکرد آقای راند سنتس. حالا بعضی ها میگن ایشون به صورت خیلی ربات صحبت میکنه و حرفهاش از پیش نوشته شده است، فقط روخانی میکنه و اون کسانی که حامیان مالی کارزار انتخاباتی آقای دسنتس هستن بسیار از عملکرد ایشون ناراحت هستن. اونا هستن که دارن کم کم به سمت خانم هیلی میرن و این شانس ایشون رو بالاتر میبره. اگر رای دهندگان حزب جمهوری خواه به همین روندی که خانم هیلی داره جلو میره، یکی از کسانی هم که بیشتر داره کمکش میکنه و خودش خبر نداره، فرماندار سابق نیوجرسی آقای کریس کریستیه. کریس کریستی اینقدر به شدت به ترامپ حمله میکنه که جمهوری خواهان دارن فکر میکنن که خب این که خیلی بده، ترامپ هم اگر ما نخواهیم انتخاب بکنیم حداقل نیکی هیلی این وسط رو داره. و نکته بارز مهم دیگری هم که داره، یک بانوست که حزب جمهوری خواه میتونه به مردم بگه که ببینید ما ضد زن نیستیم، اونگونه که دموکرات ها ما رو دارن ترسیم میکنن. اگر دموکرات ها نماینده بانویی برای معاونت ریاست جمهوری دارن، ما هم میتونیم یک بانوی توانمند رو برای مقام ریاست جمهوری کاندید بکنیم. به جز این کارت‌های دیگری هم داره دیگه، یعنی هم فرماندار بوده مثل آقای دسنتس و شاید مهمتر از اون در این وسط اتفاقات مهم خاورمیانه و بین‌المللی یک کارنامه طولانی در سازمان ملل هم داره که بهش کمک میکنه. اونم در حقیقت میشه گفت با تشکر از آقای ترامپ که ایشون رو به این مقام رسوند. ولی خب همیشه در امریکا گفتن شما بهتره که در موقعیت خوب و در مکان خوبی باشید تا اینکه توانمندی بالایی داشته باشید. حالا در بهترین حالت هم برای خانم نیکی هیلی فرض بکنید از آقای دسنتس هم جلو بزنه در مناظرهای پیش رو، ولی قول مرحله آخر خود آقای ترامپ، از اون چطوری میخواد عبور کنه؟ نکته جالبی رو اشاره می‌فرمایید. به نظر من آقای ترامپ این مسائل دادگاهی که براش پیش آمده و همچنان اینا داره جلو میره، به خصوص دادگاهی که در ایالت جورجیا هست، چون اونجا 2-3 تا از وکلای پیشین آقای ترامپ پذیرفتند که با دادستانی همکاری بکنن و به احتمال خیلی زیاد هم بر علیه آقای ترامپ شهادت بدن. اون کارزار انتخاباتی ترامپ رو میتونه دچار مشکل زیادی بکنه، به دلیل عمده دیگری هم که دادستان اونجا گفته من دادگاهی رو تا ماه فوریه آینده میخوام آغاز بکنم. یعنی درست در بحبوحه انتخابات مقدماتی و شما خوب میدونید که انتخابات مقدماتی حزب جمهوری خواه بین ماه‌های فوریه تا مارس و اپریل نتیجه گیری خواهد داشت. چرا؟ چون یک اصطلاحی دارن به نام سوپر تیوزدی بزرگ، سه‌شنبه بزرگ، که تمام رأیگیری ها ایالت‌های بزرگ اونجا اتفاق میفته. آقای ترامپ هم بخواد به او حمله بکنه نسبتاً کار دشوارتری داره با در مقابل مثلا کسانی مثل آقای کریستی، چون کریس کریستی مستقیما به ترامپ حمله میکنه، هرگز هم نقش مهمی در دولت او بازی نکرد، ولی خانم هیلی در قامت سفیر ایالات متحده در دوران ترامپ در سازمان ملل بود، برای همین کارو سخت‌تر می‌کنه. دقیقاً. و علیرغم اینکه آقای کریس کریستی هم خودش کسی بود که در مناظرات بین آقای ترامپ و خانم هیلاری کلینتون آقای ترامپ رو آماده می‌کرد برای اون مناظره، یعنی کریس کریستی هم نزدیکی خاصی به ترامپ داشت، ولی کریس کریستی همیشه از یک مشکل عمده برخوردار بود. اونم اون موقعی بود که دادستان فدرال که بود
پدر آقای جرد کوشنر رو نه تنها محاکمه کرد بلکه به زندان انداخت. از اون لحظه به بعد جرد کوشنر هیچ وقت فراموشش نکرده و بالاخره هرچی باشه جرد کوشنر خیلی نزدیکتره به آقای ترامپ تا آقای کریس کریستی، پس اون هم میتونه براش دشواری ایجاد بکنه. ولی همه اینها رو که بخوایم روی یک صفحه بگذاریم، باز خانم هیلی به خاطر اون که فرماندار یک ایالت جنوبی بوده، اونجا خیلی مهم هست. رای دهندگان ایالت کارولینای جنوبی بیشتر امریکایی‌های سیاه‌پوست هستند. اونها قطب بسیار عمده‌ای هستند که اگر به طرف حزب جمهوری‌خواه متمایل بشن، کار کاندیدای دموکرات به نظر من تمامه. در صورت کاندیدای بسیار جالبی هست بدون شک. ممنونم از شما. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از مرز غزه و اسرائیل به پایان میبریم.